أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه و سلم. ما و شما رسیدیم الحمدلله در سپاره دوم در سوره توبه. سوره توبه را سوره توبه هم میگن و سوره براءه هم میگن و سوره فاضحه هم میگن. سوره توبه به خاطر از اینکه توبه مؤمنان را الله قبول کرد. سوره براءت به خاطر از این میگه که در این سوره اعلان است، اعلان براءت است، بیزاری است از الله و رسولش است، مشرکین و از منافقا و کافران. و سوره فاضحه ایره چرا میگه که فضح فلانا، یعنی رسوایش کرد. فاضحه به داد از داد بیادر سواد، فهمیدین؟ ایره فاضحه میگن به خاطر از اینکه ای رسوا میکنن منافقا را. مناسبت این سوره با سوره قبلی با هم چی ارتباط دارن؟ با سوره انفال. در سوره انفال تشویق به وفا به عهد با کفار و مشرکا بود و در این سوره رد تمام معاهداتی که اونا چون عهد خود شکستاندن، کافرها و مشرکین. الله متعال گفت که اما عهد را کرده بودن، عهدشان به خاطر که خودشان عهد شکن هستن، این از بین ببرین. تنها کسانی که به عهد خود وفا کردن با اونا متحد باشین، دگاهشان کلشان مثلا به مو جزای مالشان برسانین. در سوره انفال فرض بود که انسان باید موالات با مؤمنان بکنن. یکی موالات است و معادات با کافران. یکی چی است؟ موالات است که دوستی با دوستای الله بکنی و دشمنی با دشمنای الله بکنی. و در اینجا وجوب قطع چی است؟ موالات با کفار است که باید با امرای کفار هیچ موالات نشود. در سوره انفال بسیاری از موضوعات اجمالی بیان شده بود که در این سوره او را مفصل الله متعال بیان میکنه. در او سوره هم در مورد قتال و جهاد بود که قتال و جهاد یه چی هستن؟ آمادگی بر جهاد و سنگر جهاد و مثلا رباط یا کلشان چی هستن؟ این قوه نظامی و عسکری شریعت الله هست. پس در این قسمت مسلمان ها را میگه که شما همیشه باید قوی باشین، قوت‌های نظامی داشته باشین تا در مقابل کفار شما چی کنین؟ مبارزه بکنین. هم در اون سوره و هم در این سوره. در این سوره بسیاری از اصول اسلامی را بیان میکنه، مثل تهداب جامعه جهانی اسلامی. حال جامعه جهانی مثلا کفری هست. وقتی که شما برین ملل متحد، رهبرایش کلش امو قوت‌های قویش کافرها هست. الله متعال 14 قرن قبل بر مسلمان ها وظیفه داد که جامعه جهانی باید به دست مسلمان ها باشه. جامعه جهانی اسلامی، جامعه قوی، جامعه که از هر نگاه قوی باشه، در ایمان، در اقتصاد، در سیاست، در وسایل و در علم، در اطاعت و در همه چیز. در سوره قبلی آماده کردن بود که مسلمان ها آماده باشن و در این سوره که هست حمله کردن است که مسلمان ها باید چی کنن؟ بالفعل حرکت بکنن. موضوع اساسی سوره چی است؟ که ختم شرک است و مشرکین است از جزیره عرب، که دیگه در جزیره عرب در مکه و مدینه و در اطراف های زنا باید دیگه کسی به نام کافر و بیدین و مشرک نباشه. و در اونجا بسیار بیادبی میکردن، کافرها برهنه میامدن، در طواف میکردن، زنایشان برهنه و سرلوچ میامدن. الله متعال گفت دیگه بعد از اینکه از برهنه داخل شدن نمیتونه و کافر و مشرکان نجس هستند، یا رب مسجد الحرام باید نمانین. خب چرا در آغاز از این سوره میگه بسم الله الرحمن الرحیم نیست؟ در کل سوره های قرآن در اولش با بسم الله شروع شده، در اینجا بسم الله الرحمن الرحیم نیست. مفسرین کرام بعضشان میگن به خاطر از اینکه بسم الله الرحمن الرحیم که از امن و امان است، رحمان و رحمت الله را بیان میکنه. اما میگه چون اینجا گپ سر منافقین و مشرکین است، الله متعال اینا را امان و امنیت نمیته. حتی در کتاب خود در آغاز سوره بر از اینا بسم الله الرحمن الرحیم چی کده نگفته است. همچنان عادت عرب ها میگه بود وقتی که به کسی چلنج میدادن با سر خط خود بسم الله نوشته نمیکردن. از این خاطر میگه مطابق عادت خودشان الله متعال نامه که بر از اینا چیز شد، بر از اینا چلنج داده شد و برشان گفته شد که شما کافرای بیدین و مشرکین و منافقین، اینمی چلنج از در مقابل شما که شما را از اینجا خارج میکنه. دیگه مسئله ای که در اینجا هست، شأن نزول از این سوره مبارکه چی هست؟ در این سوره مبارکه در سال 9 هجری رسول الله صلی الله علیه و سلم علی رضی الله تعالی عنه را وظیفه داد که امی آغاز سوره توبه را به اهل موسم حج اینجا چی کنه؟
بر از اینا قرائت بکنه و بخوانه. و علی رضی الله تعالی عنه در روز نحر پیش جمره عقبه رفت و ایستاده شد و اونجا بر مردم گفت که ای مردم، من رسول الله صلی الله علیه و سلم هستم، یعنی فرستاده رسول الله صلی الله علیه و سلم هستم. پس 30 آیت از آیات سوره چی را بر از اینا خوان که در اینجا که بعد از این سال دیگه مشرکی به بیت الله نزدیک شدن نمیتونه و کسی دوم کاری که کردن نمیتونن، کسی طواف عریان کردن نمیتونه. سوم در جنت فقط مؤمنا داخل میشن و دیگه ای که است عهد فقط برای کسانی که عهد شکن نیستن میباشن، اما برای عهد شکنا دیگه عهد نیست. و علی رضی الله تعالی عنه شروع کرد که براءت من الله، براءت و بیزاری هست، من الله از الله متعال و رسوله و از رسولش، الی الذین به کسانی که عاهدتم شما عهد کردید من المشرکین از مشرکا. برای چه اعلان کرد؟ برشان اعلان کرد که فسیحوا پس بگردید فی الارض در زمین 4 اشهر 4 ماه، 4 ماه شما فرصت دارین، ذی القعده و ذی الحجه و محرم و رجب 4 ماه برای اینا وقت داد و گفت که واعلموا و بدانین، بعد از این 4 ماهی که برای اینا وقت داده شده بود گفت واعلموا و بدانین انکم غیر معجز الله، یقینا که شما الله را عاجز کردن نمیتونین، و ان الله و یقینا که الله متعال مخزی الکافرین، ذلیل میکنه کافران را. و آذان، و اذان به همزه ندا یا صدا هست و ندا و یا صدا هست یا امر است از جانب من الله از الله و رسولی و از رسولش، الی الناس به سوی مردم، یوم الحج الاکبر در روز حج بزرگ، حج اکبر امون روز نحر حج اکبر است، اما حج اصغر باز عمره را میگن. ان الله یقینا که الله متعال بریء بیزار است من المشرکین از مشرکان، و رسوله و رسول الله صلی الله علیه و سلم هم بیزار است از این مشرکان. فان تبتم پس اگر شما توبه کردین فهو خیر لکم ای بهتر است برای شما، و ان تولیتم و اگر رو آوردین فاعلموا بدانین که انکم غیر معجز الله که شما کسایی هستین که نمیتونین که الله را چی کنین؟ عاجز بسازین. و بشر الذین کفروا و خوشخبری بده، بشارت خوشخبری هست، لکن ای در معرض طعن اسلوبی را تحکم میگن. تحکم چی است؟ که وقتی یک کسی را از نگاه روانی سرش چی میکنی؟ میگی مبارک باشه دیگه دیگه قدم تمانده نمیتونی. یعنی یک نوع تحکم و یک نوع جنگ روانی به همراه ازی هست که روانن اینا رو بسیار ذلیل بسازه. بگو برای الذین کفروا بشارتشان بده به چی؟ به عذاب علیم، به عذاب بسیار دردناک. الا الذین مگر کسانی که عاهدتم به همراه از اونا شما عهد کردین من المشرکین از مشرکان، ثم لم ینقصوکم باز اونا عهد شکنی و نقصانی در عهد ناوردن، شیئا چیزی، ولم یظاهروا علیکم و کمک نکردن بالای شما احدا یک کافر و مشرک دیگه را، فاتموا الیهم عهدهم به همراه از اونا تمام بکنین عهد و پیمانشان را، الی مدتهم تا وقت معینشان. ان الله یقینا که الله متعال یحب المتقین بسیار دوست داره انسانهای متقیان و پرهیزگاران را. فاذا انسلخ پس وقتی که بگذرد، چی بگذرد؟ الاشهر الحرم ماهای حرام که بر از اینا جنگ قطع بود، فقتلوا المشرکین باز در اون صورت دیگه اگر اینا از اینجا نبر آمدن و ترک نکردن و سلاح را گرفتن و در مقابل مسلمان ها ایستاد شدن، شما باز قتال بکنین، جنگ بکنین با مشرکان، حیث وجدتموهم هر جایی که گیرشان کردین، و خذوهم و بگیرینشان، و احصروهم و اینا را محاصره بکنین، و اقعدوا لهم و بنشینین برشان، کل مرصد در هر جای ترصد یا در هر جای کمین برشان کمین بگیرین. فان تابوا باز هم برشان فرصت است اگر اینا توبه کردن از کفر خود، از جنگ خود، از مخالفت خود، از بی‌ایمانی خود، و اقاموا الصلاة و نماز اقامه کردن، و آتوا الزکات و آتوا الزکات و دادن زکات را، فخلوا سبیلهم راهی از اینا را باز خالی بگذارین، برشان راه بتین. ان الله یقینا که الله متعال غفور الرحیم بسیار مغفرت کننده و مهربان است. و این احد من المشرکین اگر یک تن از مشرکان ای رسول الله صلی الله علیه و سلم استجارک پناه میخواست به پیش تو، فاجره پس برش پناه بده، حتی یسمع کلام الله تا که بشنوه کلام الله را، ثم سپس ابلغه برش تبلیغ بکو، بیان بکو، مأمنه. مأمن چی را میگن؟ امو جای
چی ازیره برش ابلاغ بکن جایی که باز او در اونجا بر میگرده، جایی که باز در اونجا معوا و چی هست؟ معوا و مرکزش است. یعنی اگر برش بفهمان که اگر ایمان نبیاری تو جای دوزخ است. ذالک بانهم، این کار به خاطر چی میکنی؟ به خاطر که بانهم امنا قومی هستن که لا یعلمون، علم ندارن. یعنی کیف یکون للمشرکین عهد، الله متعال میگه چه قسم مشرکا عهد می داشته باشن عند الله و عند رسول، بن نزد الله و رسولش، الا الذين، مگر کسانی که عاهدتم شما عهد کردین با امرایشان عند المسجد الحرام، در پیش مسجد الحرام، فما استقاموا لكم، پس اونا اگرچه استقامت نکردن یا تا زمانی که اونا استقامت کنن و یعنی امو عهد خدا حفظ بکنن، فاستقیموا لهم، پس شما هم در عهدتان مستقیم باشین، راست باشین. ان الله، یقین که الله متعال یحب المتقین، دوست دارن متقیان را. کیف، چی گونه هست؟ و این یظهروا علیکم، یعنی شما چی گونه سر از اینا اعتماد میکنین، اینا را دوست قرار میتین، یا شما میگین که اینا مردم خوب هستن؟ و این یظهروا علیکم، و اگر اینا غالب شوند بالای شما، لا یرقبوا فیکم، اینها مراعات نمیکنن، فیکم در بین شما، الا خویشاوندی را، ولا ذمتا، و نه هم عهد و پیمان را. یردونکم، اینا شما را راضی میسازند، به افواههم، با تبلیغاتشان در رسانه های خود و در تبلیغات خود بسیار پیش هستند، شما را راضی میسازند. و تعبا قلوبهم، لکن آنچه که در زبان میگه قلبهایشان او را رد میکنه. و اکثرهم فاسقون، چرا اکثریت از اینا فاسق هستند، از حکم الله بیرون برآمدن. اشتروا، اینا میگیرن به آیات الله، در مقابل آیات الله، ثمنا قلیلا، پول کم را، فصدوا عن سبیله، اینا مانع میشن از راه الله. انهم، یقینا که ایشان، ساء، بسیار زشت است، ما آنچه که کانوا یعملون عمل میکردن. لا یرقبون، مراعات نمیکنن، فی مؤمن، در مورد مؤمنان، الا نخیشاوندی را، ولا ذمتا، و نه عهد و پیمان را. و اولئک هم المعتدین، و اینا کی هستن؟ تجاوزکارا هستن. فان تابوا، پس اگر توبه کردن، و اقاموا الصلاة، و اقامه نماز کردن، و آتوا الزکات، و دادن زکات را، فاخوانکم فی الدین، اینی شرایط است که اگر انسان از کفر خود توبه بکنن، نماز بخونه و زکات بده، فاخوانکم فی الدین، پس اینا برادرای شما هستند در دین. و نفصل الآیات، الله متعال میگه به تفصیل بیان میکنیم الآیات، نشانه ها و علامات را، لقوم یعلمون، بر قوم که اونا چی هستن؟ علم دارن. آل الله متعال ترغیب میکنن به جهاد. و ان نکثوا، و اگر اینها شکستاندن، ایمانهم، اموق عهد و قسم های خود را، من بعد عهدهم، بعد از عهدشان، و طعنوا فی دینکم، باز شروع کردن بدگویی را در دینتان، بدگویی میکردن، تبلیغات منفی میکردن، فقاتلوا، پس شما قتل بکنین، قتال بکنین، جهاد بکنین، ائمه الکفر، با رهبران کفر، انهم، یقینا که امی کافران، لا ایمان لهم، برشان هیچ عهد و پیمان نیست، لعلهم ینتهون، شاید که اینا توقف بکنن دیگه از بدی ها و ضرر و تجاوز، اینا چی شون؟ ختم بکنن این تجاوز خدا. الا تقاتلون، شما چرا جهاد نمیکنین با امرای قومی که نکثوا، شکستن، ایمانهم، امو عهد و پیمان خود را، و هم و قصد نمودن به اخراج رسول، به خارج کردن رسول الله صلی الله علیه و سلم، و هم و ایشان بعد او که آغاز کردن، اول مره، از اولین مرتبه اونا جنگ شروع کردن، حمله را شروع کردن، تجاوز شروع کردن. اتخشونهم، آیا شما از اونها میترسین؟ فالله، پس الله متعال، احق و مستحق تر است تخشوه، که از او بترسید. این کنتم مؤمنین، اگر شما مؤمنان حقیقی هستین. حالا میگه منفعت جهاد خیلی در چی است؟ یک از سوال میکنه حالا جهاد چی فایده داره که ما جهاد بکنیم؟ الله متعال میگه قاتلوهم، شما به امر از اینا قتال و جهاد بکنین. چرا؟ یعذبهم الله بایدیکم، به خاطر که الله متعال میخواد که اونا را تعذیب بکنه با دستای شما، و یخزهم، و ای دشمنای الله خوار شوند، ذلیل شوند، و ینصرکم، و الله متعال نصرت خدا بر شما بکنن. یعنی نصرت الله وقتی میشه که شما امرای به خاطر دین الله حرکت بکنین. و ینصرکم علیهم، و شما را کامیاب میکند علیهم، بالایشان. و دیگه چی منفعت است؟ و یشفی صدور، و شفا، یا مثلا شفا پیدا میکنه، آرامش پیدا میکنه، صدور قوم مؤمنین، سینه های او قوم مؤمنه که این کافرها بالای از اونا بسیار ظلم کردن، تجاوز کردن بالای همه چیز از اونا. و یذهب، و همچنان امی جهاد میبره غیظ قلوبهم، امو خشم غضب قلبهایشان را. و یتوب الله علی من یشاء، و میپذیرد الله متعال توبه هر کسی را که بخواهد. والله علیم حکیم، و الله متعال علیم و حکیم است.
آل الله متعال توبیخ میکنه کسایی را که ترک جهاد میکنه، بر از اینا الله چی میکنه؟ توبیخ سرزنش میکنه. ام حسبتم شما گمان میکنین ان تترکوا این که ترک شوید ولما یعلم الله انوز الله معلوم نکرده در بین شما الذین کسانی را که جاهدوا جهاد میکنن منکم از شما ولم یتخذ من دون الله و نگرفتن بغیر از الله ولا رسوله و بغیر از رسولش ولا المؤمنین و بغیر از مؤمنا. یعنی اینجا الله متعال میگه شما چه قسم میگن؟ یک نفر میگه که والا کاش که من در عصر رسول الله صلی الله علیه و باشم. در عصر رسول الله صلی الله علیه و میبودی با یه حالتی که تو هستی منافق میبودی. ولا المؤمنین و نگرفتن از مسلمان ها ولی جتن رازدار. ولی چی میگه رازدار؟ یعنی والله خبیر بما تعملون، الله بسیار با خبر است به اون چی که عمل میکنین. خب آل میگه یک گپ دیگه هست که بعضی اوقات امی مردمای مشرک و منافق و بعضی اوقات مردمای چی میکنن؟ اما بعضی ساختن مسجد که ما مسجد میسازیم برای آجیا هاو میتیم برازی یا زمزم میتیم برازی مثلا فرش میخریم، این باز قرار میتن در مقابل چی؟ جهاد فی سبیل الله. میگه رتبه ما بسیار بلند است. وقتی که میگه مسلمان ها در بدر، اما بعضی از مسلمان های دیگه بعضی کسایی را گیر کردن و در اونجا برشان چی کردن؟ بسیار غلظت کردن که شما چرا امر الله را تطبیق نکردین؟ باز اونا گفتن ما صاحب خدمتگارای بیت الحرام بودیم، ما دیوالایش جور میکردیم، ما دیوالا را صافی میکردیم، ما برای حاجی‌ها او میدادیم، نان میدادیم. الله متعال میگه که این کارا رو که شما کردین پیش الله هیچ ارزش نداره، شما خود مشرک هستین. یک نفر خوب شرک هم میداشته باشه باز خوب مسجد جور میکنه بسیار لوکس، خودش در شرک مبتلا هست بس بسیار میخواد در مسجد دیگه دیوالا را پاک و خدمت بکنه، عقیده تا جور کو. الله متعال میگه و ما کان للمشرکین و شایسته نیست برای مشرکا ان یعمروا مساجد الله که آباد بکنن ترمیم بکنن مسجد الله را. مسجد الله با دیوال و قندیل و با این گپا جور نمیشه. مسجد الله را کسی جور میکنه با ایمان جور میشه که اینجا درس قرآن باشه، ایمان باشه، توحید باشه. اینی مردم ها مسجد پیش الله جور میکنن. ولی که این مسجد از چی جور شده باشه؟ مسجد نبوی دیوالاش خام بود، خشتای خام جور شده بود، چتش یگان چوبکای عادی بودک، بسیار خسپوشک واره بود. لکن در بین ازی دیوالای خام مغزای پخته تربیت شد، مؤمنای حقیقی که جهان رهبریت میکردن. این چی به در میخوره که مسجد جور کو، دیوالایش جور کو، خوب چراغا را برازو جور بکو، باز مسجد سعی کنی برای چیز فاتحه خوانی است، این برای چی هستی؟ برای مجلس گیری هستی. مسجد برای چی هست؟ درس اونجا نباشه. هیچ مسجد پیش الله ارزش نداره. مسجدی که اعمارش توسط چی شوه؟ توسط ایمان شوه. ولو که در فرشش یک وقت ما در بسیاری مسجدها میرفتیم که علاقات درس بود، توحید بود، ایمان بود، میرفتی که هیچ فرش نداشت، از کوی قسم بتاگه که میوردن همه تزروی مسجد منداختم، قرار میشی چی در سر خاک درس میخوندی. الله متعال میگه و ما کان علی کافرایی که بر شما مسجدها را جور میکنه و بعضی از کساس که فلانی مثلا مؤسسه این مسجد را جور کرد، فلانی مرد که بسیار اینو جور کرد، خودش بیدین مشرک کافر مرتد بیدین. الله متعال میگه و ما کان و شایسته نیست، ما کان للمشرکین شایسته نیست برای مشرکین یعمروا که اعمار بکنن جور بکنن مساجد الله مسجدای الله را شاهدین علی انفسهم بالکفر، اینا خودشان شهادت میتن بر نفسای خود به کفر. اولئک حبطت اعمالهم، این مردم که هست نابود شده تمام اعمالشان، تمام پیسه های را که مصرف کرده هیچ به دردشان نمیخورن. الله میگه و فی النار هم خالدون، و اینا در چی هستن؟ در آتش دوزخ هستن. امیال بسیار مسجدها را سعی کنید که تو گرم است، تو بخاری ها داره، تو دیوارای لوکس داره، اما که بری دروازه کش قلف است. در نماز خفتن برید 3 نفر صفیدگا قرار هم متستاد هستن، امی قاری صاحب میاد امی 2 دقیقه نماز امی تکمی رفت خود قاری 2 دقیقه وقت نداره که تسبیح را بخونه، عاجل قلفکش است میره در تا خودم 3-4 تا بخاری 2 تا بخاری را مونده، اما تو قرار نه درس نه تعلیم نه درس نه هیچ، ناقی مسجد است. الله متعال میگه این مردمایی که در مسجد جور میکنن و در مسجد از توحید نیست، درس وحدانیت نیست، جوانای از اونها بیدین میباشه، خودشان بیدین میباشه، میگه حبطت اعمال، هیچ اعمالشان نابود شدن. خیا الله مسجد کی جور میکنه؟ میگه انما سعی کنی کلش قرآن که میخونی کلام الله هست، الله برات کل چیزا را بیان میکنه. میگه انما یقینا که یعمر و اعمار میکنه میسازه مسجد را، مساجد الله مسجدهای الله را کی میسازه؟ اول من آمن بالله والیوم الاخر، کسی که ایمان داره به الله و به روز آخرت، و اقام الصلاه و نماز به طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم در مسجد میخونه، و آت الزکات، و وقتی که زکات میشه بخیلی نمیکنه، برای خود چل جور نمیکنه، زکات به وقتش میده. ولم یخش الا الله، مسلمانای میباشن که مسجد جور میکنن که بغیر از الله از کسی دیگه نمیترسن. نه وشکو درس در مسجد جور نکنی که باز والا جنجال پیدا میشه برای ما، باز نشه که ما را بگیرن و ببرن و بندی کنن و چطور کنن چران کنن. میگه مؤمن این نیست که از این گپا میترسه، مؤمن حقیقی است که ولم یخش
الا الله، که این نمیترسه بغیر از کی؟ بغیر از الله. درس میته، تعلیم میته، حکم الله را تطبیق میکنه. الله از تو میترسه. فعسى اولئک، نزدیک است که این مردم، شاید که این مردم که این صفات داره، ان یکونوا من المهتدین، از جمله مهتدیان، یعنی از جمله هدایت یافتگان باشه. شده. ای مردم، حال میگه بعض مردم ها که سر از این چیزای خود افتخار میکنه که این اصلا ما برای حاجی ها میدادیم، ما قالین خریدیم به مسجد خود، ما مسجد این قسم جور کردیم. الله متعال میگه جعلتم ما گردانیدین سقایت الحاج، آب نوشادن به حاجی ها را، و عمارت المسجد الحرام، و همین قسم چی؟ و عمارت المسجد الحرام، و عمارت کردن یا ساختن مسجد الحرام که ما دیوالاش بسیار لوکس جور کردیم. که من آمن بالله والیوم الاخر، مثل کسی که ایمان به الله روز آخرت داشته باشه، و جاهد فی سبیله، و جهاد فی سبیل الله کرده باشه، جهاد. لا یستوون، الله میگه یا مساوی نیستن، هیچ وقت این مردم با این مردم مساوی نیست. مقایسه میکنه، هیچ وقت مساوی نیستن. در کجا مساوی نیستن؟ شاید در نظر مردم بسیار رو توصیف بکنه، اما میگه پیش الله یا مساوی نیستن. لا یستوون عند الله، مساوی نیستن به نزد الله. والله لا یهدی القوم الظالمین، الله هدایت نمیکنه قوم ظالمی را که مسجد الله را از عبادت الله، از خواندن قرآن، از درس حدیث، از درس فقه، از درس صحیح بخاری، از درس صحیح مسلم، از ترجمه قرآن، مساجد الله را منع میکنن، از درس عقیده منع میکنن. الله متعال میگه والله لا یهدی القوم الظالمین، الله اینا را چی میکنه؟ اینا را هدایت نمیکنه. آله کسایی که کامیاب حقیقی هستن چند صفت دارن؟ الله میگه 4 صفت دارن. هیچ صفتهای مسلمان ها رو ببینید که در وجود شما هست، اگر بود تو کامیاب هستی، اگر نیست دروغ میگی. الذین، مؤمنای حقیقی، صفت اولشان چی است؟ آمنو، که ایمان حقیقی دارن به توحید ذات، به توحید صفات، به توحید ربوبیت، به توحید الوهیت، یعنی توحید ذات بر الله فرزند و پدر و مادر نمیگن. در توحید افعال، افعال الله را خلق کردن از مخلوق نمیخواین، بچه از مخلوق نمیخواین، شفا از مخلوق نمیخواین. ایش شفا دادن، خلق کردن، روزی دادن، زنده کردن، مرده کردن، نفع دادن، ضرر رساندن، اینا کلش از افعال الله متعال است. اگر کسی به افعال الله ایمان داشته باشه، همچنان در عبادت الله، سجده عبادت است، نظر عبادت است، قربانی عبادت است، رکوع عبادت است، سجده عبادت است، یا به غیر الله نمیکنن. نمیکنی؟ بعضی کساس میگن من مسلمان هستم، کلمه میخوانم، سجده به مخلوق میکنن، رکوع بر مخلوق میکنن. متوجه هستین؟ حتی این بچه‌ای که در سپورت بسیار خوب تکواندو باز که در کشورهای جنوب شرق آسیا که رفتن، باز برز مجسمه‌های از میگه خم کو خدا کلیت خم کو، کل سپورت ماین‌ها باید پیش از این مجسمه کلی خدا خم کنه. این تکواندو باز رفت، کافر پس آمد. متوجه هستی؟ بسیاری کساست. حتی بسیاری رهبرا را که سال کنی در کشورهای خارجی که میبرش، باز شوروی که سابق میبردن، باز میگه کلیت پیش لینن خم کو. اگه خم نمیکرد باز میگفت تو دوست ما نیستی. باز وقتی که کله خدا خم میکردن، باز میگفت خراش شو، خراش شو، حالا خوب خر کلان شدی، خراش شو، خرج شد. این حالا چی میگن؟ که ان الذين، یقینا مسلمانای حقیقی خیلی از الله بر ما چه قسم داشته باشه؟ میگه الذين، مسلمانای حقیقی کسایی که آمنو، ایمان دارن، و هاجروا، و هجرت نمودن، و جاهدوا، سوم صفتشان چی است؟ و جهاد کردن فی سبیل الله، در راه الله، با مالهای خود و انفسهم و نفسهایشان. اعظم درجه عند الله، اینمی مردما که هستن بسیار درجه بزرگ دارن پیش الله متعال. و اولئک هم الفائزون. فائز چی رو میگه؟ میگه فلانی فائز، کامیاب شد به جایزه. جایزه الله را کسی داره که اینی 4 صفت داره. تنها همین 4 صفت است. الله متعال میگه نه. دیگر چی است؟ بزرگترین نعمت اللهی است که الله برش بشارت بده. میگه یبشرهم ربهم، اینا را بشارت میده، خوشخبری میده، ربهم، پروردگارشان، به رحمت منه، به رحمت از او که سر شما ما رحم خدا میارم، و رضوان، و ما از شما راضی هستم، و بشارتشان میده به جنات، که باغهایی که لهم فیها، که در این باغها می باشه، نعیم مقیم، نعمتهای بسیار دوامدار، خالدین فیها، همیشه در این جنت می باشن، ابدا، بر ابد الابد. ان الله عنده اجر عظیم. او مردم یقین داشته باشین که اجر بزرگ به نزد الله هست.
آل از جمله یکی از موضوعات اعتقادی چی هست؟ موالات و معادات است. آل الله متعال میگه که از لوازم توحید، تو که موحد هستی، از لوازم توحید چی است؟ موالات مؤمنین و معادات کافران هست. موالات چی را میگه؟ میگه تولا در لغت به معنای ولایت و دوستی و محبت است و در اصطلاح دوستی با الله و رسولش، دوستی با اسلام، دوستی با مسلمان ها. فهمیدین؟ یعنی اینی را موالات میگن. علامات موالات چی است؟ که هجرت به سرزمین مسلمان ها بکنه، از درد مسلمان ها دردمند شوه. اگر از درد مسلمان ها دردمند شدی تو موالات داری. نصیحت برای مؤمنا، همیشه برای مؤمنا دعوت بکنی، راه خیر برشان نشان بدیم. احترام به مؤمنا داشته باشی، ملاقات محبت با مؤمنا داشته باشی و در حالت آسانی و سختی به همراه مؤمنا باشی. تبرع چی رو میگن؟ تبرع هم از لوازم توحید است که انسان چی میباشه؟ به معنای دوری و بیزاری و عداوت و دشمنی هست و در اصطلاح بغض و دشمنا با طاغوتان هست. کسایی که دشمنای الله هست تو باید به همراه از اونا بغض داشته باشی. اگر نه که دوستشان داشتی، اینجا برای تو در عقیده تو مشکل است، در توحید تو مشکل است، لوازم توحید نداری. این از این خاطر الله متعال میگه که با کافر بغض و عداوت داشته باش. علامتش چی هست؟ علامت دوست که باید با دشمنان، کسایی که دشمنی با کفار دارن خودم مشابه با کفار نمیسازن، در لباس مشابه نمیسازه، در سخن لباس مشابه نمیسازه، در عادات مشابه نمیسازه، در عبادات و اخلاقیات خود با کفار مشابه نمیسازن. اگر کس نامش هم نام کافر است، لباسایش هم استایل کافری هست، مثلا حرکاتش هم حرکات کافرا هست، دوستی و محبتشان هم هست با خصوصیت‌های کافرا و این چیز دیگه. اقامت در بلاد کافرا این بسیار خطرناک است که این هم از علامت چی است؟ دوستی با کافرها هست. دوستی با کافر چی است؟ که در بلادی که اونجا حکم کفر است باز اون میره زندگی میکنه. بخیزین بریم اروپا بریم، بخیزین بریم امریکا بریم. اینه میگه اقامت در اونجا خودش علامت موالات کفار است و دشمنی با الله است. همکاری و نصرت با کافرها میکنه، این دیگه علامتش است. سوم کمک گرفتن به ایشان. کت از اینا بر از اینا منصب‌های بلند بلند به کافرها میتن، مشاورش کافر میباشن. تاریخ گرفتن به تاریخ کافرها. بسیاری کشورها رو ببینید تاریخ هجری رؤوسو کردن، هجری قمری را عوضش تاریخ های کافرها را آوردن در جای خود. این هم علامت دوستی با کافر است. دیگه شرکت در عبادت ها و اعیاد کفار. میفهمی که این عید کفار است، مجلس کفار است، این کریسمس است، این فلانی است، فلانی چیزای هستن، اینها را باید چیز کردن. الله میگه والذین لا یشهدون الزور. زور چی است؟ اینمی مجالس کفری، مدح ثناگویی کفار. بعضی کسا باز میخیزه که کافرها ات خوب مردم هستن. این هم علامت دوستی با کافر است. نام نهادن به نام های کافرها. بعضی کسا را سعی کنی نام های اولادایشان، نام های اون دوار سر اولادای خود میمانن، نام انگلیس میمانن، نام نصرانی سر اولاد خود میمانن. این علامت محبت کفار است. تعظیم نمودن و نصرت کفار، آوردن قوانین کفری، این هم دلیل علامت کفار است که سکولاریسم خوش دارم، کمونیسم خوش دارم، دموکراسی را خوش دارم. این کلش ببینی از علامات چی است؟ از علامات دوستی با کفار است. آوردن قوانین، شک انداختن در سنت رسول الله صلی الله علیه و و طعن و بدگویی به اسلام و بر ضد از او دوستی کردن با کسایی که مخالف قرآن و سنت هستند، دعوت نمودن به جاهلیت قدیم مثل قوم پرستی، زبان پرستی. متوجه هستین؟ اینیا کلش علامات دوستی با کفار است. و علامات موالات کفار دو قسم است، یکیش دو قسم است، یکی صغراست یکی کبراش. صغراش کی است؟ که مثلا کسر یک کافر قومش است به خاطر قومگری و خوش داره، به خاطر شرکت تجارتی ولی خوب شرکت تجارتی را خوشش دارم، به خاطر که بچه فیلم از خوشش دارم. این موالات صغرا گفته میشه. اما موالات کبرا که در مسائل دینی باشه که خوب میفهمی که 100% کافر است، بازی امرای ازی دوستی میکنه. ای حتی در توحید ازی لکه وارد میشه. اینمی آیت قرآن امیر میگه یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنان لا تتخذوا نگیرید آباءکم، پدرایتان را. سعی کن اگه میگه پدرت کافر باشه دوست نگیری. لا تتخذوا نگیرین آباءکم، پدرانتان را، و اخوانکم و برادرانتان را، اولیاء دوستایتان نگیرین. ان استحبوا الکفر علی الایمان، اگه خوش داشتن، ترجیح میدادن، بهتر میدانستن کفر بر ایمان. اگه پدرت و بیادرت کفر ترجیح میداد به ایمان، کفر خوش داشت، دوست تو را نگیر. و من یتولهم، و هر خب یک نفر میگه خب اگه ما رو دوست خود گرفتم
چی میشه؟ منکم از شما، فاولئک هم الظالمون، اینا چی هستن؟ اینا ظالما هستن. قل بگو برشان ای رسول الله صلی الله علیه و سلم، بگو ای کسی که تو قرآن میخوانی خبر بدی بر مردم، ان کان آباؤکم، اگه باشه پدرایتان و ابناؤکم و پسرانتان و اخوانکم و برادرانتان و ازواجکم و همسرانتان و عشیرتکم و اقارب و خویشاوندا و قومایتان و اموال اقترفتموهما، و مالهایی که شما او را پیدا کردین، و تجارتون، و تجارتی که تخشون کسادها، میترسین که تجارتان بی رونق نشه، و دیگه چی؟ و خانه هایتان و مساکن و خانه هایتان تردونها، که شما اون خانه ها را بسیار راضی هستین و خوش هستین. اگر اینمی چیزای شما احب الیکم، اینجا برتان اصل قانون میگه که اینا، اگر اینمی سه چیزی که ذکر شد، قوم و اقاربتان، مال و منالتان، پیسه و خانه و دارایی و ایگپایتان، ای چی باشه؟ اگر یا احب الیکم محبوب تر باشه، خوشتان زیاد به الیکم به شما، من الله و رسول، از الله و رسولش کده، و جهاد فی سبیل، و جهاد در راه الله، فتربصوا، پس انتظار بکشید، حتی یاتی الله به امر، تا زمانی که الله امرش بیاره، یعنی غضبش سرتان نازل بکنه و هلاکتان بکنه. والله لا یهدی قوم الفاسقین، الله متعال هدایت نمیکنه قوم فاسق را، کسایی که یارا ترجیح میتن اقارب، مال و خانه و دارایی خدا و تجارت خدا نسبت به حکم الله و رسولش. باز این نفر میگه منتظر باشید که باز الله متعال سر شما غضب خدا میاره. حال موضوع دیگری که الله متعال بیان میکنه، میگه مسئله غزوه حنین است. در غزوه حنین چه قسم که بود؟ در غزوه بعد از اینکه فتح مکه شد، بعد از فتح مکه بعضی از قبایل عرب دیدن که مسلمان ها بسیار قوی شدن، بعضی از قبایل آمدن با هم یک جای شدن، حوازن و ثقیف و با همراه از اینا قبیله جشم و دیگرها هم با همراه از اینا یک شدن، و قیس و غیلان میگفتن یا عیلان یا کلشان با هم یک جای شدن. و در ششم شوال سال نهم هجری رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که خبر شد که اینا جمع شدن و میخواین بالای مسلمان ها حمله بکنن، این بعد از فتح مکه هست. بعد از این دیگه تقریبا 19 روز بعد از فتح مکه باز چی شد؟ باز رسول الله صلی الله علیه و سلم 10,000 صحابی که امرش از چیز آمده بودن، از مدینه منوره آمده بودن که مکه را فتح کردن، و 2,000 هم از این مردمایی که نو مسلمان شده بودن در فتح مکه، اینیا 12,000 شدن، بازیا به طرف حنین حرکت کردن. یا که اینجا حرکت کردن دیگه مشکلشان این بود که مسلمان ها سعی کنین، الله نشان میده که در بدر تعدادشان کم بود لکن معنویت بسیار قوی بود. در اینجا 2,000 نفر مردمای ضعیف ایمان بودن. حتی با بعض از وقتی که طرف حنین رفتن، یک جای دیدن که مردم یک دانه درخت چی میکنن، پرستش میکنن. یا گفت ای رسول الله بر ما یک درخت نمیگیری؟ امی کسایی که نو چی شده بودن بعد از فتح مکه مسلمان شده بودن. رسول الله گفت چی بیادبی است، شما هنوزم توحید در قلب شما درست داخل نشده. و دیگه بسیاری یک کسا بودن گفت اوه ما 12,000 نفر هستیم دیگه، ما حتما سر از کافرها چی میشیم؟ کامیاب میشیم. از اون طرف دیگه الله متعال میگه که اگر شما به طرف مسائل مادی نظر بکنین، نصرت الله از شما چی میشه؟ دور میشه. شما باید ایماناً قوی باشین ولو که تعدادتان کم باشه. بازم اینجا بود که مسلمان ها یک در مرحله اول الله اینا را امتحان کرد یا شکست خوردن، باز در مرحله دوم که پس به الله رجوع کردن و فهمیدن، پس باز الله اینا را چی کرد؟ نصرت خدا کرد. حالا این موضوع الله متعال میگه لقد نصركم الله في مواطن كثيره، یقینا که الله نصرت کرد شما را در بسیاری از جاها. در بدر شما را الله نصرت کرد، کت بنی نظیر یهودیا و بنی قریظه که جنگیدن، کت یهود، اونجا الله متعال شما را اینال در اونجا الله شما را نصرت کرد. در فتح مکه الله شما را نصرت کرد. لکن در یوم حنین، در روز حنین چی مشکل پیدا شد؟ اذا عجبتکم کثرتکم، شما را در اعجاب انداخت، در غرور انداخت. بعد چی؟ خوشتان آمد چی؟ کثرتکم، زیادتتان، که ما 12,000 نفر هستیم. فلم تغنی عنکم شیئا، باز هیچ فایده نکرد از شما چیز. و ضاقت علیکم الارض، و زمین سر شما تنگ شد. چه قسم تنگ شد؟ که کافرها کمین گرفته بودن، یک دفعه صاحب از 4 طرفی مسلمانان را چی کردن؟ محاصره کردن و حمله کردن سرشان. زمین سر شما تنگ شد به ما رحبت، با وجود از اینکه زمین بسیار وسیع است. ثم ولیتم مدبرین، باز شما رو گردانیدین به عقب دیگه، تو فرار کردن میرفتین. آل وقتی که اینا کار کردن، میگه در میدان به امرای رسول الله یک تعداد بسیار کم ماند. بعد از الله متعال میگه ثم انزل الله، باز الله متعال نازل کرد سکینته، سکینه و آرامشش را علی رسوله، بر رسولش، و علی المؤمنین،
المؤمنین و بر مؤمنان و انزل جنودا لم تروها. باز الله یک لشکر دیگه فرستاد که یا نمیدیدن. حتی یک کس میگه من پیش رسول الله صلی الله علیه و استاد بودم، برشون گفتم میگه رسول الله صلی یک لشکر بسیار دیگه هست، اینا کی هستین؟ میگه رسول الله صلی الله علیه و گفت حالا تو خو کافر هستی، در حالی که در بین مسلمانان خود زده بود. میگه رسول الله میگه من گفتم چطور کافر هستم؟ گفت الله میگه که ما لشکری را روان کردیم که شما او را دیده نمیتونین. اینا تو که دیدی معلوم میشه که تو مسلمان نیستی. یعنی اون لشکر ملائکه را کافرها میدیدن، مسلمان ها نمیدیدن که آمده بودن که امرای مسلمان ها می جنگیدن. و انزل جنودا و الله متعال. باز میگه 3 دفعه دست خود سر سینه ماند که الله را هدایت کن، الله را هدایت کن، الله را هدایت کن. باز میگه 3 دفعه 3 دفعه میگه در قلب ما نور ایمان افتاد. باز میگه من دیگه هر طرف که سر کردم دیدن نمیتونستم. یعنی الله متعال در این غزوه چی کرد؟ لشکر روان کرد که مؤمنان دیده نمیتونستن. وقتی کافرها میدیدن که سرشان آمد شکست خوردن. و انزل فرستاد الله متعال جنودا لشکری را که لم تروها، اونا را ندیدن. مثل که مثلا ما شما سهل میکنیم نه؟ الله متعال میگه که شهدا زنده هستن ولکن لا تشعرون. شما این زندگی شهدا را احساس کرده نمیتونین، نمیفهمین که چه قسم زنده است. این حال بعضی کسا میگه من شهید دیدم، برش بگو که تو شیطان هستی، تو شیطان دیدی. فهمیدی یا نه؟ او را شیطان پیش برش خدا نشان داده. چرا که در قرآن میگه که بل احیاء ولکن لا تشعرون. شهدا زنده است، خب شما زندگی از اونها را احساس کرده نمیتونین. عند ربهم یرزقون. اگر کدام کس در خانه تا آمد نان خورد به نام شهید، بفهم که کیسته؟ شیطان است. چرا که اونا نان در عالم غیب در برزخ میخورن. عند ربهم یرزقون. الله برشان، برای یک شهیدی که الله برش میوه جنت بده، باغهای جنت بده، بازو می از این نانای خشری ما شما میخوره، از گوشتای خارجی که معلوم نیست حلال است حرام است از کجا می بسیاری یک زدگی کلش برازیلی از این میخوره. عقل سعی کنه. یا می کچالو که تو میخوره، دال میخوره، اونجا در جنت خوردنی خوبش باشه. این می پیشتون این عزیز بعضی چیزای عقیدتی را از قرآن باید یاد بگیرید. و انزل جنودا و نازل کرد الله متعال لشکری از ملائکه را لم تروها که شما همین ملائکه را دیدن نمیتونستین. و عذب الذين كفروا. و الله متعال عذاب نمود کافران را. و ذلک جزاء الکافرین. امی هست جزای کافران. ثم یتوب الله من بعد ذلك على من یشاء. ثم سپس یتوب الله میپذیرد توبه کی را؟ توبه را میپذیرد. کی میپذیرد؟ الله متعال. من بعد ذلك بعد از این علی من یشاء، بر هر کسی که خواسته باشه. والله غفور رحیم. و الله بسیار مغفرت کننده و مهربان است. یا ایها الذین آمنوا. اینا دیگه حکم الله صادر شد. 28 آیت هم دیگه حضرت علی تا آیت 30 خواند. نه سر از این مردم ما شما پیشتر گفتیم تا همین قسمت که من میخوانم حضرت علی رضی الله عنه دیگه خوانده میرفت سر از اینا که یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنان انما المشرکون. یقین داشته باشین که مشرکان نجس هستند. مشرکین نجاست معنوی دارن. نجاست معنویشان چی است؟ یعنی نجاست کفر است، نجاست شرک است. فلا یقرب المسجد الحرام. بعد از اینا قریب به مسجد حرام نشن. بعد عامهم هذا. بعد از این سال، بعد از این سال دیگه مشرک نمانید که به مسجد حرام نزدیک شوید. و این خفتم، و اگر شما ترسیدید عائلتان از فقر، فسوف یغنیکم الله. باز شما بعضی کسا میفهمید ولی مشرکین هم اگه برای حج بیاید باز پیسه که خود میره. الله گفت اگر شما از فقر میترسید الله شما را غنی میسازه. شما اگر الله را کمک بکنید الله برای شما. دموجه که وحی الله نازل شد از زیر از بسیار خوب تیل است اون منطقه. الله چه اینا را غنی ساختن. با پیسه حج و حجیج ضرورت اونا ندارن. الله اونا را غنی ساخته. لکن کاش که حقیقتا دین الله را تطبیق بکنن. متوجه هستید؟ دیگه فاین دیگه بعد از شما اینا مشرکین به مسجد حرام نمایین. و این خفتم عائلتان، اگر شما از فقر میترسین فسوف یغنیکم الله. بس الله متعال شما را چی میکنه؟ غنی میسازد شما را من فضله، از فضیلتش. ان شاء اگر بخواید. ان الله یقینا که الله متعال علیم بسیار عالم است، حکیم بسیار با حکمت است. قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الاخر. شما قتال بکنین، جهاد بکنین با مسلحانه. الذين با کسانی که لا یؤمنون ایمان نمیآورند بالله به الله ولا بالیوم الاخر و به روز آخرت. ولا یحرمون. همچنان شما جنگ بکنین بر کسایی که شریعت الله را قبول ندارن. ولا یحرمون. بازی کسایی که حکومت الهی را قبول ندارن حرام نمیکنن ما حرم الله، آنچه که الله حرام کرده. میگه چیه؟ پس میگه زنا پروا نمیکنن، به اختیار خود زنا کردن.
همجنسگرایی پروا نمیکنه. الله میگه که از اینا هم باید بجنگین، با این کسایی که حرام نمیکنند ما حرم الله، آنچه که الله حرام کرده قبول ندارن، و رسولش حرام کرده، ولا یدینون دین الحق، و به دین حق اینا تسلیم نمیشن. ان الذين اوتوا الكتاب، از کسایی که باز میگه ما اهل کتاب هستیم، حتی یعطوا الجزیه، تا چه وقت جهاد بکنین؟ تا زمانی که یعطوا الجزیه، بدهن جزیه را، عن ید، با دست خود، و هم صاغرون، در حالی که اونا بسیار خوار شده باشند. متوجه هستین؟ حالا بعضی کسا انتقاد سر جزیه میکنن. جزیه که است وقتی که کافری که در زیر بیرق اسلام زندگی میکنن، اما مسلمان ها زکات میتن، چون زکات عبادت است، کافرها سرشان عبادت نیست، به عوض از پولی که از اینا گرفته میشه چی است؟ اما دولت اسلامی از مسلمان ها زکات میگیره و زکات برای مال کافر گفته نمیشه، چرا زکات عبادت است. مالی که از اینا گرفته میشه چی گفته میشه؟ جزیه. این مقدار است. فهمیدین؟ یعنی عالم موضوع رد شرک، آل شرک رد کرده میگه و قالت الیهود، شرک در ذات. یهودیا چی مشکل داشتن؟ میگه یهودیا شرک در ذات الله آورده بودن، گفتن که عزیر پسر الله هست. و قالت النصارى، و نصرانی هم شرک در ذات الله آورده بودن و چی گفتن؟ گفتن المسیح ابن الله، گفتن عیسی مسیح علیه السلام پسر الله هست. این شرک در ذات میگه. ذلک الله متعال میگه گپشان غلط است، قولهم سخنانشان به افواه دهانهایشان است. یضاهون، اینا مشابهت کردن قول الذین کفروا، مثل دیگه کافرها واره که میگفتن مثلا بگوان بچه خداست، مثلا رام بچه خداست، این گپا را میگه. من قبل، و قبل از اینا، قاتلهم الله، الله اینا را هلاک کنه، ان یؤفکون، ارجا که پیدا شوند. دیگه مشکل چی است؟ دیگه شرکی که اونا داشتن، شرک یهود و نصارا، یکی شرک در ذات بود، یکی شرک در حاکمیت است. شرک در حاکمیت است که با علما و برای بزرگایی که ترک دنیا کردن، برای علما و متصوفین حق بیتی که حلال حرام کنن، حرام حلال کنن. اگر برای علما و برای بزرگای متصوفین، امور رهبانهای خود که اونا میگفتن که ترک دنیا کرده بودن، اونا صلاحیت میدادن، باز اگر اونا حلال الله را حرام میکردن، حرام الله را حلال میکردن، باز از او پیروی میکردن. هر کسی را که تو پیروی از او بکنی، او را در حقیقت تو معبود خود قرار دادی. از این خاطر الله متعال میگه که اتخذوا، اینا گرفتن، امی یهود و نصارا، یهود گرفتن احبارهم، امی علمای درباری خیش را، علمای کتک کتی که ضد شریعت الله گپ میزدن، و رهبانهم، و همچنان نصرانی ها گرفتن راهبای خودم، راهب راهبی که میگه ما فادر و مادر هستیم، اینا را چی گرفتن؟ اربابا گرفتن من الله، بغیر از الله. خب میگه همیشه عدی بن حاتم رضی الله تعالی عنه یک صحابی جلیل القدر است. عدی بن حاتم نو مسلمان شده بود. میگه ما آمدم در گردن یک دونه صلیب بود. صلیب همین علامت جمع است که نصرانی‌ها در گردن خدا ویزان میکنن. میگی از طلا در گردن ما ویزان که میگه چون من مسلمان شدم، میگه رسول الله بر ما گفت این بت چرا در گردن انداختی؟ بکنی او سپر تو. میگه من کند موسی انداختم. میگه رسول الله امی آیت بر ما خوان که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله. میگه من گفتم یا رسول الله، ما خو علمای خدا و راهبای خدا معبود خود نگرفته بودیم. قرآن چطور میگه که ارباب جمع رب است؟ احبار جمع حبر، حبر عالمه میگن. رهبان جمع راهب، راهب کسی که ترک دنیا را میکنه. و ارباب جمع رب است. رب یعنی خلق کننده و روزی دهنده و قانون سازی. میگه ما خی کارا نمیکردیم. عدی بن حاتم تو فکر میکرد که کسی رب است که تنها تو را عبادت بکنی. اگر عبادتش کردی تو رو ربت قرار دادی. رسول الله صلی الله علیه و که نه، رب کسی است که ذاتش عبادت میشه و قانونش چی میشه؟ تطبیق میشه. گفت اینال اگر یک کس را ولو تو عبادت نکنی، اما قانون از او که ضد شریعت الله است او را تطبیق کنی، در حقیقت او را ربت قرار دادی. فهمیدین یا نه؟ از این خاطر ما و شما میگیم که اله دو صفت داره، ذاتش عبادت میشه و شریعتش چی میشه؟ تطبیق میشه. حالا یک نفر هیچ رکوع، سجده، نماز گپا به مخلوق نمیخوانه، لکن قانون سوسیالیسم میاره. وقتی که تو قانون سوسیالیسم قبول کردی، قانون سکولاریسم قبول کردی، قانون دموکراسی را قبول کردی، در حقیقت تو اونم کسی که قانون ساز است او را ربت ساختی. قرآن همی گپ میزنه. فهمیدین مطلب یا نفهمیدین؟ پس هر کسی را که عبادت کردی، رکوع و سجده کردی، او را ربت قرار دادی، و هر کسی را که قانونش را قبول کردی او را هم ربت قرار دادی. چون رب دو صفت داره، ذاتش عبادت میشه و شریعتش چی میشه؟ تطبیق میشه. از این خاطر یک شرک در عبادت است، یک شرک در اطاعت از قانون است. حالا بسیاری کسا شرک در عبادت هم میفهمن، شرک در اطاعت قانون نمیفهمن. مثلا میگه شرک در قبور است، شرک در قصور.
یک عالم شیشته بودم، گفتیم مردم چطور؟ گفت شرک قبور رو میفهمه، شرک قصور رو نمیفهمه. شرک قبور چیست؟ گفت شرک قبوری است که یک نفر پیش قبر میره رکوع و سجده میکنه، این شرک در قبر شد. گفت کلگی میفهمه، یعنی خب مشرک شد، به قبر رکوع کرد، به قبر سجده کرد، بنام ازی چی کرد؟ نظر کرد، زیر پای ازی گوسفند کشت. این شرک قبور شد. گفت مردم خوب یادن شرک قصور که شرک فرعون است که او قانون میساخت ضد شریعت الله که مرکت الله شریک بکن. انا ربکم الاعلی، من هستم قانون ساز بزرگتان. الله را قانونش تطبیق نکنین، شریعت موسی را قبول نکنین، او خاز الله گپ میزنن، قانون مرا بگیرن. اینا میگین شرک قصر است که فرعون در قصر خدا شریک الله کرده بود. این حالا هر کسی قانون ضد قانون الله و شریعت الله میسازد، تو از او قانون پیروی میکنی، اون امور که الله در اطاعتش چی کردی؟ شریک کردی. این آیت شریف امی گپ میگم. اتخذوا گرفتن این مردمای یهود و نصارا احبارهم. اینجا مثلا بعضی کسا خودمون پادشاه را طاغوت میشه، قانون میسازه، بعضی اوقات پادشاه نمیسازه، علما میسازن. علمای درباری حلال حرام میکنن، حرام حلال. بعضی اوقات راهبا هستن که به نام راهب و تارک دنیا و ملنگ ضد شریعت الله کار میکنن. چیزی را که الله حلال کرده ای حرام میکنه. الله میگه زن بگیرین، ازدواج بکنین، ای چی میگه؟ میگه نه زن وشکو نگیری. این اگه گپ از اطاعت کردی، تو نمون راهب چی ساختی؟ ملنگ معبودت قرار دادی. اتخذوا گرفتن این مردم احبارهم، علمای خیش را، و رهبانهم و راهبان و تارکین دنیا را چی گرفتن؟ ارباب خود گرفتن من دون الله، بغیر از الله. همچنان دیگه کی گرفتن؟ والمسیح ابن مریم، دیگه این رب خود گرفتن. چرا میفتن؟ یا بچه خدا است. و ما امروا، و امر کردن شده بودن این مردم الا مگر لیعبدوا الها واحدا، بر از اینا گفته بود که نه عیسی را پرستش بکنین، نه علمایتان پرستش بکنین، نه مثلا اینمی راهبایتان پرستش کنین. عیسی علیه السلام رسول الله هست، بچه الله نیست. و این علما که هستن اینا باید شریعت الله را بیان بکنن. اینا خودشان حق ندارن که حلال حرام بسازن، حرام حلال بسازن. امی قسم رهبان و ما امروا، و اینا امر نشده بودن الا مگر که لیعبدوا الها واحدا، که عبادت بکنن اله یگانه را. اله کسی است که ذاتش عبادت میشه و قانونش تطبیق میشه، واحدا که یگانه هست. لا اله نیست هیچ کسی مستحق این که ذاتش عبادت شوه و قانون و شریعتش تطبیق شوه الا مگر هو الله. سبحانه بسیار پاکیست بر الله را، اما از آنچه که یشرکون، اونا او را با الله شریک میسازن. الله پاک است از شریک در ذاتش، در صفاتش، در افعالش، در عبادتش، در اطاعت از شریعتش. یریدون این مردم چرا این کار میکنن؟ اینا عاده دارن یطفئوا، این که خاموش بسازن، نور الله، نور و روشنی الله که قرآن و سنت است، به افواههم، با زبانهای خود. و یأبی الله، و الله رد میکند الا ان یتم نوره، مگر ای که اونمون نور و حکم خدا تمام بکنه. ولو کره الکافرون، و اگرچه کافرها او را بد ببینن. هو الذی، الله ذاتی است که ارسل رسوله، فرستاد رسولش را، بالهدى، به هدایت، و دین الحق، و به دین الحق، لیظهره، تا که او را آشکار کند، علی الدین کله، به تمامی ادیان. ولو کره المشرکون، یعنی او را غالب بسازه به تمامی ادیان، اگرچه او را خوش نداشته باشند. آل دیگه الله متعال چی میگه؟ دو صفت خطرناک اینمی راهبا و احبار میگه. اینمی ملای درباری و اینمی تارکین دنیا و ملنگ های شکم پرست میگه. یا چی عادت دارن؟ بشناسین که در زیر تبلیغات از اینا نرفتین. یا دو صفت بسیار خطرناک دارن. اول صفتشان چی است؟ یا ایها الذین آمنوا، ای انسان های مؤمنان، ان کثیرا من الاحبار، بسیاری از علمای سو، علمای درباری، علمای خودخواه و شکم پرست، و الرهبان، و مردمایی که دروغ میگن که ما ملنگ هستیم، ترک دنیا کردیم. یا چی عادت دارن؟ لا یاکلون اموال الناس بالباطل، اینا با باطل مالهای مردم به بهانه‌های مختلف میخورن. فقط کمی شیشته باشد، فقط از مردم پیسه گرفته میره و جیب خود مانده میره. بگی دست ما ماچ کو پیسه بدی، بگی من اینجا شیشتیم پیسه آورده بودم. حتی یک روز دیدم در پاکستان یک نفر چی میکنه؟ میگه و مما رزقناهم ينفقون، مسلمان وہی جو نفقہ کرتا ہے اپنے پیر کے لیے پیسے لاتے ہیں، اس کے پاس جو آتا ہے بگرا لاتا ہے. پیش از کلان خود که میه چی میه؟ شاگرد، او شاگرد حقیقی است، میگه که وقت پیش بادار استاد خود میره حلقه درس خود میشینه، دست خالی نہیں آتے، یا گوسفند لاتا ہے، بگرا لاتا ہے. اگر بگرا که زور نہیں ہوتی، زورش به بگرا نرسید، باز میگه مثلا نقطه پیسه لاته ہے. اگر نقطه هم زورش نمیرسید، دلاری گپا، باز میگه
کچ میఠایی لطه یک ذره شیرینی خو میارن در دست خود، یک کیلو گوشت، گوشت 1 کیلو میت لطه اینه. اگر کس دست خالی آمد او شاگرد بسیار خراب شاگرد است. یه چیز است. از این خاطر الله متعال میگه که یا ایها الذین آمنوا، ای مسلمانان فکرتان باشه بازیتان نته که کثیرا بسیاری من الاحبار از علمای دروغی که عالم نیستن، لباس علما را دزدی کردن یا سر دین الله تجارت میکنن، و الرهبان و کسایی که دروغ میگن، روز ملنگ هستن شب پلنگ هستن، مالها را دروغ از مردم خورده میرن. لا یاکلون، اینا میخورن اموال الناس بالباطل، مالهای مردم به باطل، به بانه شب جمعگی و روز 2 روز 3 و 40 با مالای یتیم و غریب و بیچاره و مسکین هم تو شکما کټه میشم تو خورده میرن، هیچ دین بر مردم نمیرسونن. اگه بگی درس ترجمه قرآن شروع که وقت گریخته. از یک مزیت که بوده میگه مثلا بسیار میگه پانتون بد جای است. گفتم چرا بد جای است؟ گفت یک تعداد جوانایی که در پانتون خوانده بسیار بد اخلاق مردم است. گفتم چی بد اخلاقی کردن؟ مرا شله بدن که بیاد ترجمه قرآن شب شروع کن. میگه ما برشان گفتم او باشه کسی که قرآن میخونه 14 علم باید یاد بگیری بعد از ترجمه را بخونی. میگه یا صاحب قبول نکردن، برش باز شله شدن. میگه آخر دیگه روز میتون نیمه شب و سرگه که ما گرفتم بگریز که نمیریزی گریختم. ما ترجمه را یاد نداشتم. گفتم خوب کار کردی بسیار. گفت ما چه استادای از یا کی است؟ گفتم ما هم دیگه من نفهم که استادای از شاگردای پاندون کی است. الله یار هدایت کنه. خبر نداشت با پیشریش چی فهمیدن؟ این حال چی میگن؟ یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان خوب از عقلتان کار بگیرین که ان کثیر من الاحبار، بسیاری از این علمای درباری و الرهبان و اینمی تارکین دنیا که خودشان دروغ میگن که ما با تقوا هستیم، با ایمان هستیم، به بانه ایمان و تقوا، یا چی هستن؟ لا یاکلون، دزدای هستن که میخورن مالهای مردم بالباطل، به دروغ. هیچ الله ایره نگفته. و یسدون، کاش که تنها مالها را بخورن. باز یک عادت دیگه خرابشان چی است؟ که باز تو را به درس دینم نمیمانه. جیبایت خو خالی کردن. باز که اگه بری بگی فلانی جای ترجمه میخوام، حدیث میخوام، میگه گوش نری، یالا درسای از یارا گوش نگیری که تو را گمراه میکنه. اگه قرآن خواندی گمراه میشی. انا لله و انا الیه راجعون. حدیث خواندی گمراه میشی. حلقه درس از یاوش کنری. باز بعضی جوانه میگه والا فلانی مرا نماند که در درس شما بیم. این الله متعال میگه و یسدون، و یا مانع میشن مردم از چی؟ عن سبیل الله، از دین الله. بازی هم مانع دین الله میشن. والذین، و کسانی که یکنزون الذهب، بازی مردم ها که هست باز که بری کلشان اقا پیسه دار هستن، پیسه دارن. فهمیدی یعنی یک تایشه من مشراختم که می صندوق پیسه اینقدر کلان داشت، قدرت الله یک دفعه پیسه کلش ناچل شد. زمانهای سابق نی پیسه تبدیل شد ناچل شد، صفر از بین رفت، لک ها کلش شد، لک 1000 شد. یک بیرفتی پیسه ناچل انداخته برو طرف. والذین، و کسانی که یکنزون خزانه میکنند از ذهب طلا را و الفضه و نقره را، ولا ينفقونها، و او را نفقه نمیکنند فی سبیل الله، در راه الله، فبشرهم، پس اونا را بشارت بده بعذاب الیم، به عذاب دردناک. امی سلمان فارسی کس نمیگه. من وقتی که رفتم یک جای، باز میگه رفتم امو وقت پیش یک در کلیسا، خب میگه از پیش پدرش آتش پرست بود، از این منطقه فارس بود، ایران و افغانستان سابقه. سلمان فارسی که بازی زبانش میگه فارسی بود، از این خاطر سلمان فارسی میگفتن که از این منطقه فارسی زبانا اونجا رفته بود. باز میگه من اونجا رفتم در یک جای دیدم که مثلا مردم دعوت میکنن به طرف دین الله. باز میگه که اونجا رفتم دیدم که ما خاتش پرستش میکنیم. باز پدرش رو که از زنجیره و ترا بسته کرده. شما قصه سلمان فارسی رو یاد دارین. باز میگه بالاخره رفتم پیش یک جای دیگه که اونجا رفتم که سوال میکردم که یک نفر از روز دیگه بسیار با تقوا هست و ذکر میکنه و عبادت میکنه و مردم برش مالا رو میره. یک وقت گفت من پیش شاگرد ازی هستم دیگه، در لیلیه که ازی هستم. حالا گفت که شب میرم سوال میکنم که این صندوقای پیسه، صندوقای پیسه است. مردم هم میگه بتین به نام دین الله بگیرین، جمع میکنه. باز خودش کلش خزانه کرده بر خود. میگه من دیدم که بسیار منافق انسان است. باز میگه پیش یک عالم دیگه رفتم و آدم خوب بود. باز میگه او دین میفهمید. باز او میگه چند وقت کتش بودم شاگردیش هم میکردم. باز برش گفتم که برای من همین دین حق نشان بده. باز او گفت که دین حق در کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم است. من گفتم او از کجا پیدا کنم؟ گفت آخری پیغمبران ابراهیم با کتاب الله و سنت رسول. چیز نشانه شد. باز گفت پیغمبر کس اول خیرات نمیخوره. حال بسیاری کسا خیرات خورده میره. باز میگه من جانشین پیغمبر است. گفت صدقه و زکات و خیرات گپا رو نمیخورن.
یک عادتش نمی است. دیگه یکی است که در بین شانهش همین مهر نبوت است. دیگه صفاتش بر ما گفت از منطقه کوهستان هجرت میکنه، در نخلستان زندگی میکنه. باز میگه من در جستجوی از این برآمدم بازی بیچاره را میگه باز دزا مرا گرفتن، مالای ما هم گرفتن، کل چیز ما هم گرفتن، باز مرا آوردن سر یهودی ده مدینه فروختن. دیگر روز خبر شدم که این یک شخصی به نام رسول الله صلی الله علیه و سلم به این نام آخری پیغمبر چیز کردن. گفت یهودیا بسیار میگه من رفتم گفتم چی میگن؟ نمی یهودی میگه تو یک باکس من زد دمی دانم که تو چی که پار تو برو کار کن. باز گفت تا رفتم پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم که رفتم در مجلسش یک قاب خرما را بردم برای امتحان که ماندم بگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت هدیه است یا صدقه؟ سعی که رسول الله صلی الله علیه و سلم نمیخورد خیرات صدقه. گفت هدیه است یا صدقه؟ میگه من بهش گفتم صدقه هست. میگه رسول الله خودش نخورد به فقرای مهاجرین داد گفت شما بخورید. او میگه درک کردم که والا یک صفتش بس با باز خورما آوردم برش. میگه باز رسول الله صلی الله علیه و سلم پرسان کرد که چی است؟ صدقه است یا هدیه؟ میگه من برش گفتم نیست من تا هدیه آوردیم خیرات صدقه و گپانی است برای شما. میگه خودش هم یک دانه خورد برای دیگه هم داد. این گفت علامات نبوت کشف کردم. دیگه از گفت یک جای شیشه بود گفت آستا آستا همین بین تخته پشت سال میکردم که همین مهر نبوت که این بین تخته پشت سایی است. میگه من قسمی میکردم. میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم کرد میگه فهمید که من چی را میپالم. میگه استاد کردم قدیفه خود چی کرد پایین کرد. دیدیم که مهر نبوت در پشت رسول الله صلی الله علیه و سلم است. فهمیدین؟ یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنان ان کثیر من الاحبار بسیاری از اینمی درباری ها و علمای درباری شکم پرست و رهبان و بسیاری تاریکین دنیای شکم پرست لا یاکلون اینا در ظاهر دروغ میگن، زهد میکنن و تقوا میکنن و ترک دنیا و نامای خدا عجیب غریب میمانن. باز که کتشان بشینی با سیل میکنی لا یاکلون اموال الناس که میخورن مالهای مردم را بالباطل و باطل و تنها به اکتفا نمیکنن در پالوی ازی و یصدون عن سبیل الله و دیگران را مانع میشن از راه دین الله، از قرآن و سنت مانع میشن، از کتاب الله و سنت رسول الله. والذین و کسانی که یکنزون کنز میکنن چی را؟ کنز خزانه میکنن از ذهب طلا را و فضه پول و طلا و دلار و پیسه و گپا را که جمع کردن یارو خوب دیگه بکسای خود پر میکنن. ولا ينفقونها فی سبیل الله یارو مصرف نمیکنن در راه الله فبشرهم پس اینا را بشارت بده بعذاب الیم، به عذاب بسیار دردناک.